امشب در 24 لغو دوباره دعوت از شاهزاده رضا پهلوی برای شرکت در کنفرانس امنیتی مونیخ. او گفته دولت آلمان به دستور جمهوری اسلامی صدای مردم ایران رو خاموش کرده. 100 تا زینه بزنی 1000 تا میسازن این بچه‌ها. پزشکی‌ها میگه اسرائیل میتونه به مراکز هسته‌ای حمله کنه اما سازندگانش رو نمیتونه از بین ببره. واکنش تهران به ارزیابی نهادهای اطلاعاتی آمریکا از احتمال حمله اسرائیل به ایران در ماه‌های پیش رو. و فضای امنیتی و ملتهب در خیابان انقلاب تهران، صدها معترض به حذف رهبران جنبش سبز بازداشت شدند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. نشست امنیتی مونیخ برای دومین بار دعوت از شاهزاده رضا پهلوی رو لغو کرده. آقای پهلوی گفته این اقدام به دستور دولت آلمان و زیر تهدید جمهوری اسلامی انجام شده. او گفته این تصمیم رو خیانتی به مردم ایران و ارزش‌های دموکراتیک آلمان میدونه و دولت آلمان رو به خاموش کردن صدای مردم ایران و قرار گرفتن در خدمت جمهوری اسلامی متهم کرده. دفتر او هم دیشب پیامی رو از کنفرانس امنیتی مونیخ دریافت کرده که نشون میده دولت آلمان تحت فشار مستقیم جمهوری اسلامی برای جلوگیری از این حضور دخالت کرده. احمد صمدی خبرنگارمون از مونیخ با ماست. احمد، چه جزئیات بیشتری میدونیم دقیقاً چه اتفاقی افتاده که برای بار دوم دعوت از او رو لغو کردن؟ بله فرداد، خب 61مین نشست امنیتی مونیخ از فردا صبح آغاز میشه، ولی خب به نظر میاد در یک شب مانده به آغاز این رویداد مهم امنیتی جهانی مقامات آلمانی یا سردرگمن یا خودشون رو به سردرگمی زدن، در حالی که هفته گذشته در واقع برگزار کنندگان این نشست به ما اعلام کردند که دعوت از شاهزاده رضا پهلوی به قوت خودش باقی است و این دعوتنامه همچنان معتبر هست. خب امروز شنیدیم که ایشون خودشون توییت زدن، در واقع در شبکه اجتماعی ایکس پیامی رو منتشر کردن و گفتن که این دعوت با فشارهای وزارت خارجه آلمان لغو شده. اونطور که خب مطلع شدیم، در واقع وزارت خارجه آلمان، من امروز باهاشون بلافاصله در این خصوص تماس گرفتم و ازشون خواستم که توضیح بدن که ماجرا چی هستش. پاسخی که ارائه کردن خب این بود که وزارت خارجه آلمان با برگزار کنندگان کنفرانس امنیتی مونیخ در ارتباط هستش و سخنگوی وزارت خارجه آلمان به من اعلام کرد که به صورت کتبی البته که تا اونجایی که ما میدونیم تمام مهمانان ایرانی که به کنفرانس امنیتی مونیخ دعوت شدن دعوت قوت خودش باقی است و اونها شرکت میکنن. اما خب این جواب سوال ما نبود و مجددا از خود کنفرانس امنیتی مونیخ پیگیری کردم. پاسخی که اونها دادن در واقع به نوعی نشون میده که هماهنگی وجود نداره در میان برگزار کنندگان و دولت آلمان. اونها به ما اعلام کردن که خب در وهله اول گفتن که از سال 2023 دعوت میشن از مخالفان جمهوری اسلامی به این کنفرانس، از جمله شاهزاده رضا پهلوی و همچنین مسیح النژاد دعوت شدند. برای سال 2025 آقای هویسکن یک دعوت غیر رسمی از آقای شاهزاده رضا پهلوی کرده بوده و بعد از رایزنی هایی که با دولت فدرال انجام شده ایشون تصمیم گرفتن که این دعوتنامه رو پس بگیرن و در واقع به نوعی حالا یک تناقضی هم در صحبت‌های کنفرانس امنیتی مونیخ وجود داره و این تا به این لحظه اونچه که ما می‌دونیم هستش. ولی نکته بعدی این هستش که خب ما هفته گذشته به جزئیات گفته بودیم که چه اتفاقی رخ داده، چه دعوتنامه‌ای ارسال شده و در این وسط چه اتفاقایی رخ داده و مهمترین نکته این هستش که امروز خب یک کنفرانس خبری تقریبا برای خبرنگاران امروز از سوی دفتر شاهزاده رضا پهلوی برگزار شد و در اونجا توضیح داده شد اون گزارش که ما هفته گذشته در روز پنجشنبه اعلام کردیم به اون صحه گذاشته شد. یک نکته هم وجود داشت و اون هم در واقع این بود که مقامات آلمانی تاکید کردند که در ایران 2 تن از شهروندان آلمانی در زندان‌های جمهوری اسلامی هستند. بیشترین فشار هم از سوی جمهوری اسلامی هست به خاطر اینکه خب جان این شهروندان در خطر هست. میدونیم که خب در هفته‌های گذشته بود که اعلام شد یک تبعه سوئیسی در زندان سمنان خودکشی کرد که خب این بسیار مشکوک بود، هنوز مشخص نیست ابعاد اون موضوع
موضوع. و از همین خب آلمانی‌ها این موضوع براشون مهم بوده و تلاش کردن علیرغم اینکه در ماه‌های گذشته نشوندن که دولت سرسختی هستند. 52 مرکز اسلامی جمهوری اسلامی رو تعطیل کردن، 3 کنسولگریشون تعطیل کردن، اما به نظر میاد که سر این مسئله کوتاه اومدن و حالا احتمالاً یک مماشاتی رو با جمهوری اسلامی انجام دادن. نکته و آخرم که میخوام حالا بهش اشاره بکنم فرداد اینه که خیلی تلاش شده که با دولت آلمان تماس بگیرن از سوی دفتر شاهزاده رضا پهلوی. دولت آلمان ظاهرا رد کرده این موضوع رو. حتی تلاش‌هایی هم شده که یک نشست یعنی از طرف خود کنفرانس امنیتی مونیخ تلاش شده که این موضوع حل و فصل بشه با همکاری دفتر شاهزاده رضا پهلوی و همچنین وزارت خارجه آلمان. باز هم ظاهرا این تلاش‌ها به نتیجه نرسیده و احتمالاً ما دیگه از فردا شاهزاده رضا پهلوی رو در این کنفرانس نخواهیم داشت. به نظر میرسه احمد خود وزارت خارجه هم وضعیت مبهمی داره، برای اینکه اگر یادت باشه جواب اولی که به تو و بعضی خبرنگاران دیگر داده بودن این بود که ما دخالتی در یعنی فحوای کلامشون این بود که ما دخالتی در مهمانان کنفرانس امنیتی مونیخ نمی‌کنیم. اما الان این پاسخی که به تیم آقای پهلوی دادن مشخص است که در این مورد خاص دست کم عملاً دخالت کردن. ببینید فرداد، واقعیتش اینه که دخالت میکنن، اینطور نیستش که نکنن. من بر اساس پیگیریایی که کردم یک بخش امنیتی در وزارت خارجه آلمان هست به همراه وزارت کشور. اینها مهمانانی که دعوت میشن رو مورد بررسی قرار میدن و اون نظر اونها مهم هست و ارسال میشه به مقامات برگزار کننده کنفرانس امنیتی مونیخ. در اون وهله خواستن به نوعی خودشون رو مبرا بدونن و بگن که ما هیچ دخالتی نداشتیم. اما خب پاسخ امروزشون باز هم نشون میده که نمیخوان واقعیت رو بگن و میگن که خب همه مهمانان دعوت شدن و میان، و در حالی که خب خود برگزار کننده میگه که از طرف با دولت فدرال ما مشورت کردیم و این دعوت رو پس گرفتیم. و این نشون میده که آره دولت در واقع وزارت خارجه آلمان هم یا سردرگم یا خودش رو به سردرگمی زده. ممنونم از تو احمد صمدی، خبرنگارمون از مونیخ با ما. در ادامه برنامه سعی می‌کنیم دوباره به این موضوع برگردیم، اما فعلا بریم به خبری در ایران. رئیس جمهوری ایران در واکنش به گزارش‌های درباره احتمال حمله اسرائیل به تأسیسات هسته ایران گفته اگر به 100 جا حمله بشه جمهوری اسلامی 1000 جا رو میسازه. مسعود پزشکیان در دیدار با جمعی از مردم بوشهر گفته اسرائیل میتونه ساختمان‌های هسته‌ای رو هدف قرار بده اما سازندگان این مراکز رو نمیتونه از بین ببره. الان اینا ما رو تهدید میکنن که مثلا میایم اون مرکز اتمی شما رو میزنیم، نه تنزو کجا رو میزنیم. اصلا تو بگه او بزن، تو خیال این مغز بچه هاست اونجا رو ساخته. 100 تا از اینا بزنی 1000 تا میسازن این بچه ها. اینا رو نمیتونی بزنی. ساختمون رو بله میتونی بیایی بزنی، میتونی اینجا رو بزنی، ولی اونی که اینو ساخته اگر اینا حضور داشته باشند و بدانند تو که نمیتونی اینو بزنی. میسازند حتی اگر این اتفاق بیفته. ما باید بچه‌هایی رو تربیت بکنیم که اینا تصور این که بتونن اینا رو نابود کنن براشون امکان پذیرم نباشه. صحبت‌های آقای پزشکیان در حالیه که رسانه‌های آمریکایی به نقل از ارزیابی نهادهای اطلاعاتی این کشور گزارش دادن که اسرائیل قصد داره در 6 ماه آینده تأسیسات هسته‌ای فوردو و نتنز رو هدف حمله قرار بده. به نوشته واشنگتن پست، ارزیابی نهادهای اطلاعاتی آمریکا حاکی از اونه که بعد از حمله آبان ماه اسرائیل به مراکز نظامی ایران، تل‌آویو طرحی برای حمله مستقیم به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی تهیه کرده. در این گزارش آمده که بر اساس تحلیل نهادهای اطلاعاتی آمریکا، اسرائیل به دنبال بهره‌گیری از شرایط فعلی و ضعف حکومت ایران تا برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو دچار تأخیر و آسیب کنه. پیشتر هم وال استریت ژورنال در گزارشی مشابه به نقل از نهادهای اطلاعاتی آمریکا نوشته بود که اسرائیل در تلاش تا حمایت دولت ترامپ رو برای این حملات جلب کنه. خب اجازه بدید برگردیم به داستان اول برنامه امروزمون و اون هم لغو دوباره سفر شاهزاده رضا پهلوی هست به کنفرانس امنیتی مونیخ. امیرحسین اعتمادی، مشاور سیاسی شاهزاده رضا پهلوی از لندن به ما پیوسته. آقای اعتمادی، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. یک تصویری به ما بدید که دقیقاً ماجرا از کجا شروع شد، چه شد که دفعه اول لغو کردن، چه شد که دوباره پذیرفتن و چرا الان به نظرتون برای بار دوم دوباره لغو کردن؟ بله، با سلام و درود.
من فکر کنم خود اینترنشنال بعد از اون لغو و دعوت اولیه گزارشی رو منتشر کرد که نسبتاً دقیق بود، این روز 17 ژانویه خود رئیس کنفرانس امنیتی مونیخ دعوتی رو از شاهزاده رضا پهلوی کردن که در کنفرانس امسال شرکت کنن. به فاصله چند روز در حالی که قرار بود برنامه‌های لوجستیک سفر و مسائل مرتبط با اون رو تنظیم کنن، اطلاع دادن که از سوی دولت آلمان و مشخصا وزارت خارجه آلمان تحت فشار هستن که این دعوت رو پس بگیرن، اما خودشون تمایل دارن که این دعوت انجام بشه. و در نهایت بعد از کش و قوس فراوان، اگر اشتباه نکنم روز 29 ژانویه بود که آقای هویسکن رئیس کنفرانس امنیتی مونیخ اطلاع دادن که نتونستن نظر وزارت خارجه رو عوض بکنن و به دلیل فشاری که از سوی وزارت خارجه آلمان بود، مشخصا گفتن تهدیدهای جمهوری اسلامی، مسائل مختلف، به ویژه مسئله گروگان‌های آلمانی که البته تا جایی که من اطلاع دارم گروگان دیگه نیست، مگر اینکه کسانی از شهروندان آلمان در ایران باشن که اطلاع رسانی نشده باشه. به هر حال این مسئله رو اینها بهانه کردن. مسئله اطلاع رسانی شد، شاهزاده رضا پهلوی اعلام کردن، بیانیه دادن که خب در جریان هستید. بیانیه شاهزاده مشخصا به این مسئله فشار از سوی جمهوری اسلامی روی دولت آلمان و بعد مماشات دولت آلمان با جمهوری اسلامی باجه دولت آلمان بود. بعد از این اطلاعیه شاهزاده رضا پهلوی به فاصله شاید 24 ساعت اگر اشتباه نکنم، وقتی رسانه‌ها سراغ دولت آلمان رفتن، وزارت خارجه آلمان رفتن سراغ کنفرانس امنیتی مونیخ رفتن، جوابهایی گرفتن که ما که در جریان بودیم میدونستیم که این جوابها درست نیست. وزارت خارجه آلمان مشخصا اطلاعات غلط به رسانه‌ها داد و که گفت دخالت نمی‌کنه در کار کنفرانس امنیتی مونیخ. از اون طرف کنفرانس امنیتی مونیخ جوابهای مبهمی داد که بعضا گمراه کننده بود، ولی در نهایت اطلاع دارید که کنفرانس امنیتی مونیخ به فاصله 24 ساعت به همه رسانه‌ها گفت که دعوت از شاهزاده رضا پهلوی انجام شده بوده و حالا پابرجاست. یعنی این اطلاعیه رسمی کنفرانس امنیتی مونیخ، پاسخ رسمیشون بوده. و از اون زمانی که اعلام کردن تقریبا در 5-6 روز گذشته به هر حال ما منتظر بودیم که دوباره اون مسائل لوجستیکی ماجرا، لینک ورود و در لینک ثبت نام برای ورود به محل در واقع کنفرانس، اون گرین روم، گرین زون و محلی که به هر حال خیلی خاص است، هر کسی نمیتونه واردش بشه، اونها به دست ما برسه که باز وقفه ایجاد شد و در نهایت شب گذشته بعد از اینکه تقریبا چند روزی پاسخ ندادن، دوباره رئیس کنفرانس امنیتی مونیخ اطلاع دادن که در تصمیم مشترک و در مشورت با دولت آلمان این دعوت رو دوباره پس گرفتن. یعنی من فکر میکنم که هر آنچه که قبلا گفته بودن و تکذیب کرده بودن، خودشون این بار اعتراف کردن که دروغ گفته بودن و با این مایه شرمساریه که دولت آلمان در خاک اروپا، در یک کشور اروپایی، تصمیمش رو بر اساس خاص یک رژیم دیکتاتوری، یک رژیم سرکوبگر علی خامنه‌ای، وزارت اطلاعات یا اطلاعات سپاه جمهوری اسلامی لغو و یا تغییر میده. این پاسخ اخیری رو که بهش اشاره میکنید جالب هست، چون خود شما و اگر اشتباه نکنم حساب کاربری شاهزاده رضا پهلوی هم بخشیش رو با نقد قول منتشر کرده و عملا دارن اونها اشاره میکنن به فشار وزارت خارجه آلمان. اگر اشتباه میکنم منو اصلاح بکنید. به نظر میرسه که خود مسئولان کنفرانس امنیتی مونیخ هم کلافه هستن از نقشی که وزارت خارجه آلمان داره بازی میکنه، وگرنه الزامی نداشت که اشاره بکنم بهش در پیامشون. بله، من فکر میکنم کنفرانس امنیتی مونیخ در نهایت تصمیم گرفت که واقعیت ماجرا رو به افکار عمومی، به شما خبرنگاران، به مردم بگه و تا جایی که ما هم اطلاع داریم تمایل اونها این بود که دعوت رو حفظ بکنن، اما فشاری که وزارت خارجه آلمان به کنفرانس امنیتی مونیخ آورد به هر حال اونها رو هم در چنین موقعیتی قرار داد که من فکر کنم همه میدونن به هر حال از آغاز این ادعا که وزارت خارجه آلمان یا دولت آلمان تصمیمی نمیگیره یا دخالتی نمیکنه در تصمیمات کنفرانس امنیتی مونیخ، همه میدونن که این یک ادعای دروغ بوده، برای اینکه همیشه درست کنفرانس امنیتی مونیخ یک نهاد مستقل است، ولی تقریبا همه میدونن که تصمیماتش در هماهنگی کامل با وزارت خارجه آلمان و دولت آلمان. چقدر فکر میکنید که به خاطر نگرانی‌های امنیتی شاید بوده تا اندازه؟ برای اینکه میبینیم همین امروز الان در مونیخ یک نفر با خودرو حمله کرده، یک شهروند افغان تبار و تعدادی رو مجروح کرده. چقدر فکر میکنید که دولت آلمان احتمالاً شاید نگران اقدامات مشابه است از توسط عناصر جمهوری اسلامی؟
ببینید من فکر نمی‌کنم مسئله و حتی اگر این باشه این یه نوع دیگه باجدهی به جمهوری اسلامی است. یعنی شما تسلیم تروریسم جمهوری اسلامی میشید، تسلیم گروگانگیری جمهوری اسلامی میشید، تسلیم باجگیری جمهوری اسلامی میشید. به هر حال کنفرانس امنیت درسته که شاهزاده رضا پهلوی شخصیت مهمی هستن، ممکنه که جمهوری اسلامی دست به کاری بزنه، اما اولا که کنفرانس امنیتی مونیخ نام امنیت روش هستش. یعنی این وظیفه از مسئولیت‌های برگزار کننده این کنفرانس همیشه بوده. اونجا بالاترین مقامات از بعضا رؤسای جمهور، در همین کنفرانس امسال وزیر خارجه آمریکا، معاون رئیس جمهور آمریکا، بسیار از مقامات عالی رتبه جهان، رهبران جهان شرکت می‌کنند. خیلی عجیب هست که اینها به بهانه امنیت سخنان شاهزاده رضا پهلوی رو لغو بکنن. یعنی من تاکید می‌کنم که این بیشتر و هر بهانه‌ای که شما براش در نظر بگیرید نتیجه گیریش یکیه. دولت آلمان تسلیم باجدهی به جمهوری اسلامی شده و اولین بار هم نیست. در دهه 70 میلادی همین دولت آلمان بود که چشم بست به فعالیت‌های تروریستی جمهوری اسلامی در خاک آلمان. اسنادش هست، گزارش‌هاش هست که چطور قتل کسانی جاویدنام، فریدون و فرخزاد رو اینها پیگیری نکردند و به اصطلاح نادیده گرفتن تمام اون رفتارها رو با جمهوری اسلامی. در واقع اون روابط تجاریشون با جمهوری اسلامی رو اولویت دادن به ارزش‌های یک دموکراسی مثال. ولی یه مقدار تکان دهنده است واسه کشور دموکراتیک اروپایی. اینطور نیست؟ مثلا اگر این کنفرانس چه میدونم یه جایی مثل قطر بود شاید قابل درک بود، ولی اینکه یک کشور دموکراتیک که متحد ایالات متحده هم هست کنفرانسی به این مهمی که به قول شما چهره‌های سرشناسی از ایالات متحده و همه جای دنیا میان اینقدر زیر فشار تهران بخواد سرخم کنه، خیلی تکان دهنده است. اینطور نیست؟ بله تکان دهنده است و واقعیتش اینه که من فکر کنم دولت‌های غربی و مثلا دولت‌های اروپایی سال‌هاست که این تصمیمات تکان دهنده رو میگیرن. یعنی اون حتی من کاری به مسئله مردم ایران هم ندارم، یعنی چشم بستن به نقض حقوق بشر در ایران، سرکوب مردم ایران رو اصلا بگذاریم کنار. منافع ملی خودشون رو هم در نظر نمیگیرن. یعنی شما اگر میخواید که با جمهوری اسلامی حتی گروگان هاتون رو آزاد بکنید، نمیتونید در اولین مرحله خودتون گروگان جمهوری اسلامی باشید در خاک کشور خودتون. یعنی ما حتی صحبت از تهران هم نمی‌کنیم. شما دارید در برلین و در مونیخ می‌بینید که اینها گروگان جمهوری اسلامی شدن. همین رفتار مماشات گونه، همین واژدهی‌ها، بعضن پول‌های چندین میلیارد دلاری که اینها آزاد کردن در ازای آزاد کردن گروگان هاست که جمهوری اسلامی رو جسورتر کرده در افزایش گروگانگیری، در افزایش باجگیری‌هاش. اگر یک واکنش متحد ما از همه کشورهای غربی که در ایران گروگان دارن ببینیم در مقابل جمهوری اسلامی، اگر از موضع قدرت وارد بشن مطمئن باشید که جمهوری اسلامی هم به گروگانگیری‌هاش پایان میده. شما یک نمونه ببینید در آمریکا دولتی هست که در فرق دولت ترامپ و بایدن رو مثلا ببینید. در دولت ترامپ جمهوری اسلامی همیشه مجبور شده در مقابل قدرتی که ترامپ از خودش نشون میده بعضاً بدون اینکه کوچکترین 1 سنت دریافت بکنه گروگان‌ها رو آزاد بکنه و از اون ور در دولت‌های مثل دولت بایدن اینها گروگان‌هاشون رو افزایش هم دادن در ازای میلیاردها دلاری که گرفتن. من تاکید میکنم این مسئله شما با یک رژیمی طرف هستید که مثل داعش، مثل القاعده رفتار تروریستی انجام میده. با تروریست‌ها شما مماشات نمی‌کنید، مذاکره نمی‌کنید. در مقابل تروریست‌ها شما رفتار قدرتمند از خودتون نشون میدید و اون رژیم‌های تروریست‌ها هستن که فرق زبان قدرت رو با زبان ضعف میفهمن. جمهوری اسلامی ذاتاً یک رژیم الان در ضعیف‌ترین وضعیت خودش است. اساساً باج دادن به چنین رژیمی که در وضعیت منطقه‌ایش می‌بینیم در کجا قرار داره. در داخل از تامین نیازهای اولیه مردم ناتوان هستش. آب مردم، برق مردم، انرژی مردم نمیتونه تامین بکنه. وضعیت دلار رو داریم می‌بینیم. اعتراضاتی که در همین سالگرد اون فاجعه 57 در ایران رخ داده رو داریم می‌بینیم. شما به چنین رژیمی که در ضعیف‌ترین وضعش هست، نیروهای نیابتیش در منطقه یا از بین رفتن یا تضعیف شدن، شریکش سوریه و بشار اسد از قدرت کنار رفته، شما به این رژیم نباید باج بدید. باید این رژیم رو بیش از پیش تضعیف بکنید، مردم ایران رو بیشتر قدرتمند بکنید. من یه نکته هم بگم بهتون. مسئله ما به ویژه شخص شاهزاده رضا پهلوی همیشه گفتن که عامل اصلی تغییر و نیروی اصلی تغییر مردم ایران هستن. این مردم ایران هستن که فارغ از این که دولت‌ها در برلین و لاهه و حتی در واشنگتن چه تصمیم میگیرن، میتونن خاص خودشون رو به جهانیان تعمیل بکنن. برای من از همه همیهنانی که احیانا این ویدیو رو این برنامه رو میبینن میخوام که مبادا ناامید بشن. این یک به نظر من اتفاقا یک نشانه امیدوار کننده است که جمهوری اسلامی
از صحبت‌های شاهزاده رضا پهلوی، از سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی، از حضور ایشون در مجامع بین‌المللی هراس داره و سعی می‌کنه که این هراسش رو به این شکل در واقع جبران. از فرصت استفاده کنم چون به لاهه اشاره کردید، میدونم که یک نشست دیگری هم در پارلمان هلند قرار بود که برگزار بشه، اون هم لغو شده. چقدر اینها رو مرتبط می‌بینید؟ چقدر به نظرتون یک کارزار سازمانی یافته است از سمت تهران؟ بر اساس اطلاعاتی که به دست ما رسیده و خود در واقع این نشست قرار بود در پارلمان هلند در کمیته روابط خارجی پارلمان هلند انجام بشه و به ما گفته شده که این نشست با فشار وزیر خارجه هلند لغو شده، همونجوری که نشست مونیخ با در واقع فشار وزیر خارجه آلمان لغو شده. برای ما یک ارتباطی می‌بینیم و فکر می‌کنیم اینجا هم به نوعی ما واژه‌ای دولت هلند رو داریم می‌بینیم به جمهوری اسلامی. این به این معنی نیست که مردم ایران در غرب متحدی ندارن، من حتی در خود این کشورها ما متحدانی داریم. باید سعی بکنیم متحدان خودمون رو پیدا بکنیم و طبیعتاً اونهایی که از موضع ضعف با جمهوری اسلامی برخورد میکنن نتایج این ضعفشون رو هم می‌بینیم. ممنونم از شما. امیرحسین اعتمادی، مشاور سیاسی شاهزاده رضا پهلوی از لندن با ما. خب اجازه بدید حالا دوباره برگردیم به موضوع قبلی، خبر مربوط به گزارش رسانه‌های آمریکایی که به نقل از ارزیابی نهادهای اطلاعاتی این کشور گزارش دادن اسرائیل قصد داره در 6 ماه آینده تأسیسات هسته‌ای فوردو و نتنز رو هدف حمله قرار بده. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن، و بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل‌آویو با ما هستند. آقای سبتی، معمولا اگر واقعا همچین برنامه‌ای باشه به این سادگی‌ها گمان نمی‌کنم به رسانه‌ها درز بکنه. چقدر فکر می‌کنید که این سیگنالی است که احتمال داره خود اسرائیل داره به تهران میفرسته؟ سلام به شما و بینندگان و خانم برادوس. ببینید اتفاقاً این کاری هست که اسرائیل بارها هم در مقابل تروریست ها و هم در مقابل رژیم تروریست ایران خیلی بارها این کار رو انجام داده. قبل از مثلا عملیات بر ضد یک تروریست شاخص مثل نصرالله، مثل اشخاص دیگه در حماس که بودن، معمولا یه مقالاتی چاپ میشد در مورد خطر اون شخص یا اون سازمان تروریستی که کاری انجام میدن و بعد از چند ماه این شخص مثلا از بین میرفت. این یک چیزیه که اسرائیل انجام میده. همینطور در موضوع جمهوری اسلامی در مورد مسئله هسته‌ای بوده بارها که مثلا در مورد نتنز یک مقاله هایی چاپ میشد، بعد از چند ماه یک اتفاقی میافتاد. این واقعا یک سیگنالی هست که در واقع اسرائیل داره جمهوری اسلامی رو برحذر میداره و میگه از کارهایی که دارید میکنید دست بکشید. من چند ساعت پیش یک گزارشی دیدم که الان جمهوری اسلامی درست برعکس چیزی که دنیا توقع داره، هر ماه دارن 40 کیلو اورانیوم 60% به وجود میارن و این چیزیه که اسرائیل نمیتونه باهاش سازش کنه. با ترور ما دیدیم که چه شد. اون الهام بخشی های جمهوری اسلامی نسبت به حماس، نسبت به حزب الله، دیدیم که چه فاجعه‌ای به وجود آورد در 7 اکتبر و همینطور بعدش. و با مسئله هسته‌ای به هیچ وجه نمیتونه اسرائیل کنار بیاد. برای همین در واقع اینها یک اعلام هشداری هست برای رژیم جمهوری اسلامی که از این موضوع دست بردارید. متاسفانه اونها در یک دنیای دیگه هستن. من واقعا تعجب میکنم. اونها با سرسختی دارن پیش میرن. حتی اون عده معدود مثل رئیس جمهور پزشکیان که یک جور با متانت صحبت میکرد، الان راهش رو تبدیل کرده به راه خامنه‌ای، راه سپاه، و اون هم داره بر این مسئله تاکید میکنه که ما راه هسته‌ای رو پیش میبریم. پس در واقع خود جمهوری اسلامی خودش رو در داخل پرتگاه میندازه از این نظر و اگر این سیگنال ها قبول نشن ممکنه چاره‌ای برای اسرائیل باقی نمونه. خانم برادوس، به نظرتون ناخواسته یا خواسته داریم به اون سمت میریم؟ چون یعنی گزارش رسانه‌های آمریکایی رو حتی اگر کنار بذاریم، حرفای پزشکیان نشون میده که شاید اونها آماده یک همچین رویارویی هستند. آیا فکر میکنید که برخورد جدی نظامی ایران و اسرائیل در چند ماه پیش رو اجتناب ناپذیره؟
با سخنان آقای سلطون موافقم که جمهوری اسلامی داره که به اون طرف میره که اسرائیل رو وارد چنین حمله‌ای بکنه. موضوعاتی که هست برای اینکه اسرائیل بخواد چنین حمله‌ای رو شروع کنه، خب مطمئناً موضوع منطقه‌ای رو در نظر میگیره، موضوع روابطش رو با کشورهای عربی و تا چه لولی، تا چه حدی میخواد به جمهوری اسلامی حمله کنه. فقط برنامه هسته‌ای، چون می‌دونیم وقتی حمله به برنامه هسته‌ای شروع میشه عملاً وارد یک جنگ نظامی مستقیم با جمهوری اسلامی و با ایران خواهد شد و این حمله و این حمله نظامی تا چقدر مخرب خواهد بود برای سیاست اسرائیل در منطقه و برای جمهوری اسلامی که خب الان اسرائیل تنها موضوعی که الان مد نظرش از بین ببره برنامه هسته جمهوری اسلامی هست. برای از بین بردن چنین برنامه‌ای، چیزی که سفیر اسرائیل در آمریکا در موردش صحبت کرده، برنامه‌ای مثل برنامه لیبی، چیزی که به نظر من در مورد این تشابهی که بین برنامه هسته ایران با برنامه لیبی به نظر من مورد دقت و قرار داد، همون موقعیتیه که لیبی در قذافی در 2003 داشت. قذافی که بعد از سالها تحریماتی که بر روی دولت لیبی بود به خاطر حمایت از تروریسم، جزو کشورهایی بود که حمایت می‌کرد از تروریسم، مشکلات حقوق بشری و تمام این مشکلاتی که امروز در مورد مسئله ایران داریم و تحریماتی که در مورد جمهوری اسلامی وجود داره و تمام نقص‌های حقوق بشری که وجود داره، 2003 خب وارد نیروهای بین‌المللی وارد لیبی شدن، برنامه غنی شده رو یورانیوم خرید شده خارج کردن، برنامه هسته‌ای لیبی رو کاملا از بین بردن، ولی و آمریکا شروع کرد که بتونه روابط و مذاکراتی داشته باشه با لیبی. ولی چی شد؟ در نهایت این مردم لیبی بودن که قذافی رو باعث سقوط قذافی شدن، گرچه برنامه هسته‌ای به داد قذافی نرسید و اینکه حتی تسلیم شدنش در مقابل خواست آمریکا هم نتونست قذافی رو در قدرت نگه داره. منظورم از این حرف اینه که حتی اگر برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی از بین بره و باعث بشه با آمریکا وارد مذاکراتی بشه، این نارضایتی‌هایی که در داخل ایران هست و این شکست‌هایی که در سیاست خارجی و داخلی جمهوری اسلامی وجود داشته باعث سقوط رژیم خواهد بود. شاید دیر و زود خواهد بود، ولی پایان این راه جمهوری اسلامی چیزی به نظرم شبیه قذافی خواهد بود، مخصوصا اینکه خامنه‌ای شکستش رو در دوره‌ای که در قدرت هست داره می‌بینه، شکست اون گروه‌های شبه نظامیشو داره می‌بینه. تنها گروهایی که الان وجود دارن گروهایی هستن که اصلا کاملا زیر سلطه و کنترل خامنه‌ای و جمهوری اسلامی هم نیستن و این به نظر من موضوعی که برنامه هسته‌ای ایران رو مهم می‌کنه برای مردم ایران که دارن این خبرها رو دنبال می‌کنن که آیا توافق صورت خواهد گرفت، آیا به میز گفتگو باز خواهند گشت. این موضوع داخلی ایران رو در نظر نمی‌گیره. ولی در مورد سخنان پزشکیان و خامنه‌ای که اومد گفت که پزشکیان سخن مردم رو زد و سخن مردم از زبان رئیس جمهور شنیده شد، اینجا دو تا موضوع رو مطرح میکنه. اولا پس خامنه‌ای تصمیمی که میگیره اصلا به مردم ربطی نداره، حتما اون نماینده مردم نیست، چون که گفت نماینده مردم پزشکیان در صحبت میکنه. پس علنا به نظر من اگه آنالایز کنیم این داره میگه خب من نماینده خدا هستم یا نماینده مردم صحبت کرد. در مورد نماینده مردم صحبت میکنه که چند درصد از مردم ایران به پزشکیان رأی دادن، چند درصد از مردم اصلا وارد چنین انتخاباتی در جمهوری اسلامی شدن. پس اینجا علنا چیزی که خامنه‌ای میگه، اگه این کلمه رو استفاده کنم، دروغه، چون که اصلا مردم اینجا حرفی نزدن. چیزی که جمهوری اسلامی تصمیم گرفته و تصمیم میگیره که ایران رو وارد یک جنگی بکنه. حالا چقدر آمریکا همراه خواهد بود با چنین حمله‌ای که اگه اسرائیل بخواد به ایران شروع کنه، به نظر من چیزی که الان در سیاست دولت ترامپ هست مستقیما هم وارد نشه، وارد حمایت خواهد کرد با فروش تسلیحاتی که داره به اسرائیل انجام میده و از همه مهمتر این که اسرائیل نیازی به کمک‌های اطلاعاتی آمریکا نداره. اینجا در یکی از گزارش‌ها فکر کنم واشنگتن پست بود نوشته بود که آمریکا میتونه کمک‌های اطلاعاتی و نظامی کنه. چیزی که اسرائیل احتیاج داره از آمریکا بیشتر کمک‌های نظامی نه اطلاعاتی، چون که برای کمک‌های اطلاعاتی حتی آمریکا و ناتو و بقیه کشورها از اسرائیل دارن استفاده میکنن، برای اینکه اسرائیل قدرتمندترین دولتی که در داخل ایران به تمام اطلاعات و جزئیاتی که در داخل ایران داره میگذره کاملا دسترسی داره. آقای سبتی، این نکته که خانم برادوس در مورد حمایت نظامی آمریکا از اسرائیل بهش اشاره کردن به گمانم نکته کلیدی هست. با توجه به شناختی که از دولت آقای ترامپ تا اینجا وجود داره و رویکرد کم و بیش غیر مداخله جویانه‌ای که در سیاست خارجه پیش گرفته، چقدر فکر می‌کنید که اسرائیلی‌ها میتونن روی حمایت نظامی عملیاتی در یک رویارویی احتمالی با ایران حساب بکنن روی واشنگتن؟ من فکر میکنم کاملا میتونه اسرائیل روی حمایت حتی لفظی و حتی کمک نظامی و چه بسا اگر
به قول معروف کار به جای باریک بکشه، حتی دخالت نظامی آمریکا هم ممکنه در پیش رو داشته باشه و این موقعی هست که در واقع فقط اسرائیل در خطر نخواهد بود. ببینید تمام همون کشورهای عربی که حالا یک مقدار بیشتر یا یک مقدار کمتر همپیمان اسرائیل هستند، در قراردادهای صلح هستند یا نیمچه صلح هستند، حتی عربستان، اینها همه در معرض خطر خواهند بود و آمریکا در واقع چترش رو در روی تمام اینها خواهد انداخت. وقتی از اسرائیل دفاع بکنه در واقع از تمام اینها مثلا دفاع خواهد کرد و از راه خودش در واقع دفاع خواهد کرد. به خاطر همین من فکر کنم دولت آقای ترامپ همونطور که در مورد مسئله غزه و اومده رهبری این موضوع رو اصلا با یک موضع واقعا سورپرایز و غیر منتظره در پیش گرفته و گفته ما اهالی غزه رو مثلا خارج بکنیم حتی موقتی. این چیزی هست که صدها سال کسی همچین چیزی نگفته. همینطور در مسئله حمایت حمله از سوی اسرائیل دولت آقای ترامپ میتونه کارهایی بکنه که کار رو نه شاید یک سره بکنه ولی در واقع به یک تضعیفی در رژیم جمهوری اسلامی به وجود بیاره که همونطور که خانم برادوس گفتن این مسئله تقریبا خاتمه پیدا کنه یا شاید بعد از مدتی مردم هم ملحق بشن و این رژیم رو کنار بزنن و یک روز بهتری بیاد. من یک لحظه برمیگردم به صحبت آقای اعتمادی که باشون صحبت کردید. قبلش در مورد شاهزاده بود ولی در واقع الان غیر ممکنه که غرب از این فرصتی که جمهوری اسلامی در ضعیفترین وضعش هست که چه از نظر خارجی چه از نظر همین موضع با در مقابل اپوزیسیون چه در مقابل مردم خودش، این بسیار کار نادرستی خواهد بود اگر غرب از این فرصت استفاده نکنه و چه لفظی چه از راههای دیگه جمهوری اسلامی رو محدود نکنه و شاید حتی به همون سرنوشتی دچار کنه که قذافی دچار شد. خانم برادوس، در مورد حمایت آمریکا خیلی از کارشناسان نظامی میگن اینطوری نیستش که فقط یک حمایت سمبولیک نیاز باشه، به خصوص برای تأسیسات هسته‌ای به بمب‌های سنگرشکن قوی آمریکایی نیاز هست. فقط حمایت لفظی یا حتی دادن تجهیزات نظامی کافی نخواهد بود. آیا میبینید در دولت آمریکا شما چنین اقدامی رو که حاضر باشه از بمب‌های سنگرشکن علیه تأسیسات هسته‌ای ایران استفاده کنه؟ این برمیگرده به این که در تهران چه سیگنالی به آمریکا داده خواهد شد. آیا جمهوری اسلامی و خامنه‌ای همینطوری پافشاری خواهد کرد در اینکه وارد هیچ مذاکراتی نخواهد شد، نه صلح و نه مذاکره، نه جنگ نه مذاکره، خامنه‌ای سیاست رو ادامه خواهد داد یا نه و همین به افزایش غنیسازی یورانیوم ادامه خواهد داد یا نه؟ اگر چنین سیاستی در پیش روی جمهوری اسلامی باشه و با چنین سیاستی جلو بره، خب با اوضاع امنیتی هم که داره، خب می‌دونیم از نظر دفاعی کاملا یک کشور لختیه که نمیتونه دفاع کنه. برای اسرائیل راحت تر هم هست اگه الان در این لحظه‌ای که جمهوری اسلامی اینگونه ضعیف است نتونه حمله کنه، خب مطمئنا فرصت آنچنانی برایش مهیا نخواهد شد. برای این سیاستی که جمهوری اسلامی الان داره میگه این سیاستش هست، برای آمریکا راحت تر هم خواهد بود. آمریکایی که ترامپ خب سخنانش علنا جلوی دوربین گفت که نمیخوایم این گزینه رو روی میز داشته باشیم، نمیخوایم حمله کنیم، ولی خب نشون میده که اگر گزینه یا مذاکره‌ای که ترامپ نمیخواد به دست بیاره، مطمئنا موضوع حمله به مراکز هسته‌ای جمهوری اسلامی در یکی از سیاست‌های خارجی ترامپ خواهد بود. دلیلش هم به خاطر اینکه نه تنها الان دیگه ترامپ در دوره دوم ریاست جمهوریش این سیاست رو خواهد داشت، اینجا کشورهای اروپایی هم هستن که همراهی خواهند کرد و یک کولیشن یا ائتلاف بین‌المللی خواهد بود برای چنین حمله‌ای، وقتی که تمام کشورهای بین‌المللی و کشورهای منطقه همراهی می‌کنن. و مخصوصا وقتی من میگم باید موضوع تحولات منطقه‌ای را برای چنین سیاست‌هایی در نظر بگیریم، همین گفتگوهایی که بین ترامپ و پوتین قرار صورت بگیره با میانجیگری یا در حضور عربستان، اینها تحولات منطقه‌ای هستن و جهانی هستن که تأثیر می‌ذارن در اینکه چه سیاست یا تشدید دادن سیاست ترامپ علیه ایران رو به نظر من به دنبال خواهد داشت. چون که خب می‌دونیم حامی یا جوری که جمهوری اسلامی برای خودش در نظر گرفته که پوتین و روسیه حامی جمهوری اسلامی خواهند بود در شورای امنیت یا هر تصمیمی که در سطح بین‌المللی خواهد گرفت، بعد با چنین نزدیک شدن آمریکا و بعد تصمیمی که ترامپ گرفته برای پایان جنگ اوکراین، این هم موضوعی است که باعث میشه که احتمال این حمایت از اسرائیل برای حمله به ایران و همکاری آمریکا بسیار بالا بره. ممنونم از هر دوی شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن، و همینطور بن ثبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل آویو.
بر اساس گزارش شاهدان عینی، نیروهای امنیتی همزمان با اعلام فراخوان تجمع در روز 25 بهمن برای رفع حصر میرحسین موسوی و زهرا رهنورد، شماری از افراد حاضر رو در محل تجمع در خیابان انقلاب و اطراف دانشگاه تهران بازداشت کردند. شورای اطلاع رسانی دولت مانع انتشار خبرها درباره این تجمع در رسانه‌های داخل کشور و فضای مجازی شده. بیش از 500 فرمانده سابق سپاه و خانواده‌های کشته شدگان و مجروحان جنگ ایران عراق گفته بودند برای پایان حصر میرحسین موسوی و زهرا رهنورد به شکل قانونی و مسالمت‌آمیز قصد تجمع دارند. اینجا میدون انقلابه. من به عنوان ایثارگر اومده بودم تو راهپیمایی شرکت کنم. بی شرف و منزل 2 تا لشکر آدم محسوس و نامحسوس ریختن. اینو میفرستم برای شبکه ایران اینترنشنال. امروز نیاین فردا میاین، نگران نباشید. اردوان روزبه خبرنگارمون از واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، بیشتر به ما بگو که چه اتفاقی امروز در تهران افتاد، چند نفر بازداشت شدن و این دعوت چه بوده ماجراش؟ در واقع واقعا میتونیم بگیم که انقدر مرزهای حاکمیت در تحمل نزدیک و کم شده که دیگه حالا اگر خانواده جانبازان و ایثارگران که در واقع برای همون حکومت کار کردن اگر درخواست تجمعی هم میکنن، میتونه مثل همونی باشه که بچه‌های مردم در انقلاب مهسا به خیابان‌ها آمدن و همونقدر با اونها خشونت شده که میبینیم راجع به اینا اعمال داره میشه. از کسانی که دستگیر شدن، یکیشون میتونیم اشاره کنیم به محمد باقر بختیار، فرمانده سابق تیپ امیرالمومنین، تیپ 114 امیرالمومنین ایلام، یکی از اعضای ارشد نیروی دریایی سپاه که پیش از این معترض هم بود و به دفعات دستگیر شده و دوباره هم روز پنجشنبه دستگیر شده. 3 تن از مدعوین که خودشان از ایثارگران هم هستند، یعنی ناصر دانشور، اکبر سرارودی و رحیم قیمتی، پیش از این درخواست کرده بودند که تجمع مسالمت‌آمیزی برای آزادی زهرا رهنورد و میرحسین موسوی در آستانه 15مین سال حصرشون برگزار بشه. خود این افراد روز چهارشنبه دستگیر شدن و در نهایت تعدادی از کسانی که در این تجمع قرار بود از فرماندهان، حتی فرماندهان سابق سپاه شرکت کنن، حتی در حصر خانگی قرار گرفتن. گزارش‌های محلی رو که من بررسی می‌کردم، از منابعی که از داخل ایران میشناختم و صحبت می‌کردم، از ساعات اولیه صبح روز پنجشنبه به حدی تعداد نیروهای امنیتی و ماشین‌ها و ون‌های نیروی انتظامی و عوامل اطلاعاتی و امنیتی در محل زیاد بود که به گفته برخی حتی نمیشد تشخیص داد آیا کسانی که در خیابان دارن تردد میکنن آیا مردم هستن یا نیروهای امنیتی هستن. از طرف دیگه هر نوع اطلاع رسانی، همونجور که اشاره شد توسط شورای عالی اطلاع رسانی دولت اعلام شده که ممنوع هستش. میرحسین موسوی و زهرا رهنورد در کنار مهدی کروبی و همسرش فاطمه کروبی در 25 بهمن 1389 تقریبا 1 سال بعد از انتخابات مشهوری که منتهی شد به جنبش سبز به حصر خانگی رفتن. اگرچه فاطمه کروبی 1390 آزاد شد و در حال حاضر مهدی کروبی هم آزاد هستش، اما میرحسین موسوی و همسرش زهرا رهنورد هنوز در اسارتن. گزارش‌ها حاکی از این هستش که 2 تن از فرزندان آیت الله منتظری، یعنی سعید و سعیده منتظری هم جزو دستگیر شدگان هستند. به نظر میرسه در شرایط موجود آن چیزی که وجود داره باز هم با تکرار بسیار، البته ظاهرا ساعتی پیش آزاد شدن، اما با تکرار اتفاقات به نظر میرسه که جمهوری اسلامی تحمل هیچ نوع اعتراضی رو نداره. میدونیم حتی در ارتباط با مسئله برق هم که مردم در اسر و حرج هستن باز هم همین وضعیت وجود داشته و تعداد دستگیر شدگان باز هم رو به افزایش هستش. ممنونم از تو همکارم اردوان روزبه در واشنگتن. بعد از تماس تلفنی ترامپ و پوتین، اتحادیه اروپا نسبت به توافق درباره اوکراین هشدار داده. وزیر خارجه اوکراین هم گفته هیچ توافقی در مورد اوکراین بدون حضور این کشور و اتحادیه اروپا قابل بحث نیست. رئیس جمهوری آمریکا در گفتگو با همتای روسش گفته هر دو خواهان پایان جنگند. ترامپ همینطور برای اولین بار گفته عضویت اوکراین در ناتو عملی نیست. We had a very good talk with people didn't really
ما گفتگوی خیلی خوبی داشتیم. مردم واقعا نمیدونستن تو ذهن رئیس جمهور پوتین چی میگذره، اما با اطمینان میتونم بگم اون میخواد جنگ تموم بشه. این خوبه. ما برای پایان دادن به جنگ در سریعترین زمان ممکن تلاش میکنیم. ما یه کاری میکنیم، همونطور که میدونید اونها فردا در مونیخ دیدار میکنن و قرار جلسات دیگه هم داشته باشیم و خواهیم داشت. من با رئیس جمهور پوتین گفتگوهای تلفنی خواهم داشت تا اینکه در نهایت دیدار کنیم. در واقع انتظار داریم اون آمریکا بیاد، اما احتمالاً در عربستان سعودی هم ملاقات خواهیم کرد. ببینیم آیا میتونیم کاری انجام بدیم. ما میخوایم به این جنگ پایان بدیم. آرش علایی خبرنگارمون از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، یک تغییر موضع خیلی مهم هست در سیاست خارجی ایالات متحده آمریکا در مقابل روسیه در این جنگ اوکراین. فقط هم در داخل دولت آمریکا نیست، با بسیاری از شرکای غربیش به خصوص در ناتو هم الان موضع متفاوتی داره آمریکا. چه بازخوردهایی داشته حرفای آقای ترامپ؟ اول از مطبوعات آمریکا شروع کنیم. برخی از مطبوعات میگویند با تیترهایی در واقع شروع کردند از دیشب تا امروز. مثلا نشریه آتلانتیک مقاله زد، گفت جنگ روسیه اوکراین به پایان رسید و در تحلیل خودش نوشت که اصلا این تغییر سیاست به شدت وضعیت جنگ در اوکراین رو متغیر خواهد کرد، به خاطری که تا اینجا آمریکایی ها در واقع میگفتن تا اون موقعی که روسیه بخواد جنگ رو ادامه بدهد آمریکایی ها هم ادامه میدهند. و واقعیت این است که ما صحبت از ناتو میکنیم، ولی ناتو یعنی ایالات متحده 50% حداقل از اون نیروهای نظامی و کمک‌های نظامی که اوکراین دریافت کرده است در طول این 3 سال بر اساس آمار اگر بیش از 50% نباشد 50%ش از طریق آمریکاست. و الان هم آمریکایی ها، ترامپ، آقای پیت هگست وزیر دفاع، آقای کوین اسکات بسنت وزیر خزانه داری، اینها مدت هاست که میگویند در واقع نقطه پایان این جنگ کجاست. و اوکراینی ها هم تلاش خودشونو کردن از نظر آمریکایی ها. الان در اروپا هم به نظر میاد بلبشویی به پاس. NPR، رادیوی NPR گزارشی زده بود و میگفت پارلمان های اروپایی به هم ریختن و برخی میگویند اگر قرار است اروپا بیاید و 60-70% از هزینه های دفاعی و بازساخت زیرساخت های اوکراین رو بخواهد بدهد، باید حتما سر اون میز مذاکره حضور داشته باشد. سوال اصلی این است که فرداد اروپایی‌ها چقدر اهرام فشار دارند بر آمریکا و روسیه که بتونن پای خودشون رو برسونن به اون میز مذاکره. یا آقای زلنسکی واقعا چه کسی میتواند جلوی ترامپ رو بگیرد که با پوتین ملاقات نکند و در چه شرایطی؟ ضمن اینکه بله اروپایی‌ها مهم هست واسهشون، نزدیک مرزاشون هست. اوکراین که واقعا مدت هاست تحت آتشبار روسیه است و هیچ کشوری به اندازه اونها احساس نمی‌کنن این درها، ولی کشورهای دیگه هم هستن از جمله عربستان سعودی که اونها هم به نوعی میتوانند نفع ببرن یا ضرر ببینن از این داستان. و همین جور هم که از آقای ترامپ شنیدید میگوید ممکن است که پوتین رو در عربستان سعودی ملاقات بکنند. این کشورها هم کشورهای دیگر مثل چین، اونها هم یک سری علایقی دارند و یک سری منافعی دارند در این وسط. چه کسی میتواند جلوی آقای ترامپ رو بگیرد؟ چه کسی میتواند اهرام فشار داشته باشد که سر اون میز مذاکره حاضر بشود؟ مشخصاً اروپایی ها میگویند که این اتفاق باید بیفتد، میگویند به خاطری که بخش بزرگی از این طرح آینده اوکراین با اونهاست. و آقای پیت هگست هم گفته است با این مشکلی ندارد. وزیر دفاع هم امروز تکرار کرد در اروپا و گفت مشکلی ندارد که کشورهای اروپایی هم بخواهند در این زمینه باشند و این به قول آقای هگست این تنها اول راهی است که بیان بنشینن و مذاکره کنن و ببینن چگونه میخواهند به صلح برسند. ضمن اینکه الان هم در آمریکا غیر از اینکه حالا مسئله اوکراین خب به شدت برای دموکرات‌ها بیشتر مهم بوده است، ولی الان فرداد حتی اینجا در کنگره آمریکا دیگه دموکرات‌ها هم سرمایه سیاسی ندارند بخوان اونجوری به اون رای دهندگان خودشون فشار بیاورند و بیان بگوین حالا بیایید 60-70 میلیارد دلار دیگر بر گرده اونها اضافه کنن، پول بدید تا مثلا در اوکراین بجنگیم. حتی در بین دموکرات ها این مسئله دیگه خیلی محبوب نیست، در بین جمهوری خواهان هم به شدت غیر محبوب است. بنابراین آقای ترامپ به نظر میاد در این مسئله فعلا دست بالا رو دارد. ممنونم از تو آرش علایی، همکارم از کنگره آمریکا. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. تا فردا و برنامه بعدی، بدرود.